خب درود و عرض ادب دوستان، امیدوارم حال دلتون الهی هر آنچه در این برنامه زیبا براتون رقم خورده به بهترین حالت ممکن. یه مسئله هم در مورد این هیلر شدن و راهنما شدن و استاد شدن و حالا اولا که خب همون دوستان خواهران برادرانی که میان این رفتار رو انجام میدن، نقش استاد و راهنما رو بازی میکنن، خودشون میگن که باید برچسب نداشت، باید نقاب نداشت. این خودش همون ایگوه، همون برچسب، همون نقاب. خودت میای میگی برچسب نداشته باشم، نقاب نداشته باشم، بعد دوباره نقش استاد راهنما رو بازی میکنی. راهنما بودن، هیلر بودن در این صورت فقط ممکنه که دیگران از بیرون ببینن، بگن به به چه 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 حال خوشی، چه آرامشی، چه زیست زیبایی، اینو از کجا میاری؟ بگی مثلا من اینجوری راه میرم، اینجوری طریقت دارم. طرف بره با ذوق و اشتیاق انجام بده، بهش برسه، بگه خب با این درست شد. درمان این نیست که مثلا تو بیای بگی، طرف بگه گرسنمه، تو بهش بگی که برو غذا بخور. درمان اینه که تو خودت غذا براش بیاری. اینی که بهش بگی باید بره غذا بخوره، این راه و مسیر رو نشونش میدی تا وقتی که فرد مقابل نره غذا بخوره، هیچ درمانی صورت نمیگیره. هیلر بودن باید خودت نشون بدی به درمان رسیدی، درمانو داری که به دیگران بتونی تجویز کنی، اونم از راه دیدن، طرف مقابل ببینه، خودش بره انجام بده. وقتی بهش میگی در واقع داری به زور یکی میفرستی سر یه جایی، حالا خودت تو سرابی، تو توهمی، دیگری هم بدبخت میکنی. نکن آقا، نکن، بیا بیرون.